دلی که مثل دریاست، کسی که تنها دوست و رفیق فرداست. من از تو دلزده ترم، به امید لذت هدف، تو این جمع مهزت قدم قدم رسیدم به لذت قدم. دیگه تو قدم تو افتاد هر درمان هزار تا دستم پر حرکات شتابتا، دردم همه درمان شکامتا، جمعان میمونیم و هستی میشه اثر دشمن اسیر میشه. سرباز نفت که میرسه به تک اساس تبدیل به وزیر میشه. این جنگم این سنگم کمتر این جنگم رو میبندم، اونایی که بینندن دیدن من چطور میهمدم میرفتم به سمت حدم تو مورد ساختم گذشتم از سمت اونی که باختم بردام که دیگه امید ساختن منم از قوام یه کمید ساختم. من دلم به رفتار پشتم جمع همه هدف های دشمن نمیدونم با علم های مشتن لشونم با قدم های محشن اونا دنبال شرط میگردن بازم تحلیل شرط میبندن. اگه دشمن نداشتم باید به قدرت خودم شک میکردم. منم رول همون ایدم برم درد و غم تموم سردم و سر کردم ولی حالا با خودم میتونم بگم که هنوز زندم. من میجنگم میدونم تو هم هستی بلندتر ولی بگو بلندتر بلندتر صدای بلندتر بلندتر بگو میجنگم بگو مجنگم بلندتر بگو بلندتر بلندتر با صدای بلندتر بلندتر بگو میجنگم میدونم تو هم هستی بلندتر ولی بگو بلندتر بلندتر با صدای بلندتر بلندتر بگو میجنگم بگو مجنگم بلندتر بگو بلندتر بلندتر با صدای بلندتر بلندتر بگو میجنگم من میجنگم. سلام اوسی، سلام الی، خوش میگذره بهتون. شب تنکسگیوینگه نه؟ بهتون تبریک میگم. برای اونایی که منو نمیشناسن معرفی میکنم. من یاسرم، خیلی چاکرم. من یاسرم، بهم یاسر میگه. واقعا مرسی از اینکه تشریف آوردین اینجا، قدم رنجه کردی، قدم رو چشما گذاشتی. حاضرین امشب رو بهتر کنیم دیگه. I want to say hello to my friend, speaking English-speaking friends who are here. Thank you for coming. Thank you for support my music. You are very good. دلت گرفته؟ نفهمم منم مثل تو هم. ولی میدونی که نباید ناامید باشی. بدتر غرق میشی. تو نذاری که گله تو دل تو بره که به تو بگه نمیتونی
جمعه است و بوم است و میبینم تو به رومه طوری که آدم از ادامه دادن تو بکنه زخم من که میتونه بشه پانس ما از تو خوردم اینم از شانس ما یکی داره میگه خودتو نباز من برو دیگه بالای طبقه نباز نه اونقدر داری مثل انصاری خطابری نه اونقدر مثل شهرام جزایری میدونی دیگه روزی مثل سایه باز دنبالت بل کنی زندگی رو باز کن بالت یاد خودتو بکش و راحت کن کار تو درسته و دیگه باید بود اما حسی دیگه به این نفع غلبه کن جاش تمام آهنگ و پر از کلمه کن قلم تو بند رو بگو که این درد تو رو آماده میکنه واسه فردا من با درد تراشیده شدم و در عوض محکم و تراشیده شدم این که چیزی نیست من دیدم از این من تراش پله های ترقیه واسم هر خراش امیدوارم که این پله های ترقی رو همه شما داشته باشید روز به روز بریم بالاتر گرمای ترین تجربه ها نسل یاسه که وایساده کنار تو با اسب راسه بازه تو میخونه تا بدونی یاس اومده بالا ز بیرونه ها تو میدونی که مشکل تمومی نداره نمیشه بسر تو پوقی و عمودی نداره این مایی که بایی درد تا کنارای بخت و سختی سبک و خشم و بزاقایی به راهی زندگی راست و چپ برو به راست نصف خدا باز رو لبه هر اشتباهی واسه من و تو تجربه کرده و خدا نمیرسونه بار کج رو به منده به کسی تجربه از صمیم قلب مثل درخت پر از میوه بشیم خمیده تر همین پس باید اینو بدونیم که بدترین شرایط زندگی من و تو چه شرایط آرزوی یکی دیگر دل همه